سلامتی دوباره دیگه نیست کنی الان برای شما میگیم بازگو میگم مرد بیانیجا دوباره بازگو میکنیم که چطوری شما طواف نیت کنید طواف करता हूँ उम्रा मुफदा से 7 चक्कर वाजिब कुर्बतन इल्लल्लाह طواف میکنم از عمره مفدا افتو واجب قربتن الله ان شاء الله نزدیک میریم دوباره بشما توضیح میدیم الان کسی سوال چیزی داره راه میافتیم سلامتی فرج آقای امام زمان خوشبوی قلب مقدس آقا بقیت الله صلوات بفرست اللهم صل نیت نیابتی دارم توجه بفرمایید طواف करता हूँ 7 चक्कर उम्रा मुफदा से नियाबतन उस आदमी के ज़हन में लाएं जिसकी नियामत कर रहे हैं जिन अफराद की वाजिब कुर्बतन लिल्लाह तवाफ میکنم अफ्तर از عمره مفرده نیابتن اسم طرف اسم طرف. واجب قربتن الله आज तक सब बाबा के आगे आवाज है ان شاء الله همیشه در افراد جنایات در طواف مراحل خاصه بقیت الله و سایر المردین و شیعان میگه توی منطقه فقط داخل مسجد ولی راهی نیست اونجا عامل کرد باید اینجا دیگه نه با مسئولیت خود من عرض کنم این مسئولیت منه در روزی که دیگه رفتیم نه سوئیسیه اللهم صل على محمد وآل محمد تكتب الامتحان هذا جلو ترى